سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این پتوی نوزاد رو بافتم که از کلاف‌های پفی استفاده کردم و الان بافت رو میتونید از نزدیک هم ببینید. امیدوارم که از بافت این پتو خوشتون بیاد و اگر آماده هستید با هم بافت این پتو رو شروع میکنیم. دوستان برای بافت این پتوی نوزاد من از مدل شمگل پروانه، یعنی تقریبا مثل مدل شمگل پروانه هستش، و از کلاف آلیزه پفی استفاده کردم. من 5 تا از این کلاف استفاده کردم و برای هر یک تکه یک دونه از این کلاف ها استفاده شده. دوستان ببینید مدل شمگل پروانه من قبلا یک لباس بافته بودم با این مدل. ببینید مدل شمگل پروانه با 2 میل به این شکل در میاد. ببینید پایینش رو به صورت دالبری هستش و کسایی که این مدل رو بلد هستن دقیق میتونن این رو ببافن، ولی مدل بسیار ساده ای هستش، یعنی فقط یک رج مدل رو یاد بگیرید تمام کل بافت از همین یک رج تشکیل شده و رج بعد رجی هستش که مدل نیستش، فقط دونه ها رو باید از روی هم رد بکنید. دوستان من الان براتون این رو توضیح میدم. اگر بخوای پتوی نوزاد ببافید 54 تا سر باید بندازید، یعنی دونه ها نباید کم و زیاد بشه. این تقسیم بندی به این صورت هستش. ببینید الان یک نصفه گل این قسمت افتاده. بافت شمگل پروانه به این صورت هستش که یک تکه نصف گل یعنی این سمت هستش و نصفش دوستان ببینید این سمت هستش، به این صورت هستش و بعد تکه ها کامل یک دونه این قسمت و یک دونه هم این قسمت هستش. پس از 2 تا نصفه تشکیل شده و از 2 تا تکه به این صورت تشکیل شده. و بعد اگر بخواید برای تخت ببافید دوستان این رو باید 10 تا کلاف پفی بخرید، یعنی برای هر تکه 2 تا استفاده میشه. 10 تا باید بگیرید و به عنوان شال تخت برای تخت‌های 2 نفره میتونید ببافید و استفاده بکنید و فقط برای سر انداختن تعداد دونه ها باید 2 برابر باشه. ببینید الان اینجا 54 تا دونه من سر انداختم، شما باید 108 تا دونه سر بندازید. خب حالا برای شروع بافت ما از این تکه شروع میکنیم. خب دوستان الان بافت رو براتون توضیح میدم. خب سر کجاست؟ ببینید دوستان ابتدای کارتون اگر یک دونه به این شکل بود با استفاده از قیچی این وسطش یه نخ داره، این رو بچینید که یه فاصله اینطوری داشته باشه، یه مقدار نخ آزاد باشه. بعد الان 54 تا دونه باید سر بندازیم. برای سر انداختن ببینید به این صورت هستش. این دونه دوم رو از دونه اول در میاریم، به صورت یه زنجیره میشه تا انتها به همین صورت هستش. باید 54 تا به این صورت سر بندازیم. ببینید الان 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، به همین صورت 54 تا دونه من سر میندازم دوستان. ببینید دوستان الان من 54مین، این 54مین دونه هست، 54مین دونه رو هم سر میندازم به این صورت و بعد این نخیه هستش که از کلافم میاد، این رو به این صورت میندازم و الان ببینید زنجیره های ما به این شکل در اومده. این میشه اولین دونه و بعد این دونه هایی که از کلافمون میاد به ترتیب از هر کدوم از این زنجیره ها باید یک دونه به این صورت ببینید در بیاریم. این میشه 2 تا دونه. در واقع داریم انگار سر میندازیم الان و بعد دوباره حواستون باشه که این دونه ها رو جا نندازید به ترتیب. ببینید الان این 3مین دونه، به ترتیب از هر کدوم از این دونه ها یک دونه از دونه هایی که از کلاف اومده رد میکنیم از داخلش.
یعنی باید 54 تا دونه به این شکل رد بکنیم. ببینید من از این سمت بگیرم که بهتر ببینید. به این صورت اینو میکشیم بیرون. اینو میتونید اینطوری روی میز هم بذارید، آسون تر هستش. ببینید از داخل هر کدومش دونه ها رو به ترتیب در میاریم. خب اینو من تا انتها به این صورت دونه ها رو در میارم. فقط دقت کنید که همون 54 تا دونه باشه، یعنی در نهایت بشمارید که یه وقت یه جایی رو اشتباه نکرده باشید. به این صورت همه دونه ها رو در بیارید. دوستان ببینید الان دونه ها رو به این شکل همه رو من در آوردم. در واقع این تازه سر انداختیم، هنوز مدلمون رو شروع نکردیم. خب برای شروع مدل ببینید از این قسمت باید شروع بکنیم و این تکه رو اول باید ببافیم. به چه صورت هستش؟ خب این آخرین دونه‌ای که من در آوردم. میایم اول باید به این شکل کور بکنیم، یعنی که دوتا یکی بکنیم. ببینید دونه دوم رو ببینید اینجا آخرین دونمون بود که در آوردیم. این دونه رو بذارید روی این دونه به این صورت و بعد این دونه هایی که از کلافمون داره میادش. ببینید این اولین دونه‌ای هستش که از کلاف داره میاد. این رو اینطوری ببافید، از زیر این دوتا بکشید بیرون. الان در واقع ببینید ما دوتا یکی کردیم و بعد دوباره دونه بعد دونه دومی رو بذارید روی دونه اولی و بعد دوباره از دونه هایی که از کلاف میاد این رو دوتا یکی کنید به این صورت. دوباره دونه دوم رو بذارید روی دونه اول و دونه‌ای که از کلاف میاد، الان ببینید آخرین دونه که از کلاف من میاد اینه. دوباره این رو ببافید، دوتا یکی بکنید. این الان نصفه گل ما هستش دوستان که 3 دفعه ما دوتا یکی کردیم. خب این نصفه این سمت، ولی از این به بعد دونه ها کامل هستش، یعنی الان باید دونه هامون رو زیاد بکنیم. یعنی از هر یک دونه 2 تا دونه از دونه هایی که از کلاف میاد رو باید در بیاریم بیرون. ببینید اینجا الان زیاد کردن داریم. 1 دونه، 2 تا دونه. 6 دفعه باید این کار رو اینجا انجام بدیم. این 1 دفعه. دوباره دونمون رو میگیریم، فقط باید حواستون باشه دونتون پیچ خورده نباشه. دوباره 2 تا دونه از دونه هایی که از کلاف میاد. این 1 دونه، این 2 تا دونه. خب این دومین باره که زیاد کردیم، دستمون رو اینجا میذاریم که قاطی نکنیم. دوباره دونه بعد 2 تا دونه در میاریم. خب این سومین بار که زیاد کردیم، دوباره دونه بعد ازش 2 تا دونه در میاریم. 1 2. ببینید الان چند تا دونه اضافه کردیم. ببینید این 1 2 3 تا دونه که برای کور کردن بود. اینجا 1 2 دفعه 3 دفعه 4 دفعه، باید 6 دفعه این کار رو انجام بدیم. خب دونه بعدی این دونه هاییه که دوستان ببینید از کلاف داره میاد و این پنجمین باره که داریم اضافه میکنیم. دوباره دستمون رو میذاریم اینجا که قاطی نکنیم. دوباره دونه بعد اضافه میکنیم. 1 دفعه در میاریم، اینم 2 دفعه. خب این الان 6 دفعه این کار رو ما انجام دادیم، یعنی از هر یه دونه 2 تا دونه در آوردیم.
خب الان دوباره کم کردن داریم. کم کردنمون دوباره به همون شکلی مثل اول هستش. ببینید دونه دوم رو بذارید روی دونه اول و دونه‌ای که از کلاف در میاد رو باهاش دوتا یکی کنید. اینجا هم باید 6 دفعه این کار رو انجام بدیم. این یک دفعه. دوباره این دونه رو بذارید روی این دونه، دونه‌ای که از کلاف میاد بکشید بیرون. این دو دفعه. دوباره دونه دوم رو بذارید روی دونه اول، دونه‌ای که از کلاف میاد دوتا یکی کنید. این 3 دفعه. دوباره دونه دوم روی دونه اول، دونه‌ای که از کلاف در میاد دوتا یکی کنید. این 4 دفعه. دوباره دونه دوم روی دونه اول و دونه‌ای که از کلاف در میاد اون رو دوتا یکی کنید. 5 دفعه. دوباره دونه دوم روی دونه اول و دونه‌ای که از کلاف میاد. این 6 دفعه. اینجا هم تموم شد. دوباره اضافه کردنامون شروع میشه. به ترتیب هستش دوستان. خب الان از یک دونه باید دو تا دونه در بیاریم. این یک دونه، این دو تا. اینجا زیاد کردن داریم. خب یک دفعه زیاد کردیم. دوباره اینجا دو تا دونه در میاریم. خب دو دفعه زیاد کردیم. دوباره دو تا دونه از داخلش رد میکنیم. 3 دفعه زیاد کردیم. دوباره دو تا دونه در میاریم. 4 دفعه دونه زیاد کردیم. دو تا دونه در میاریم. 5 دفعه. دوباره دو تا دونه در میاریم از داخل این 6 دفعه. خب اینم تموم شد. دوباره کم کردنامون رو شروع میکنیم. دونه دوم روی دونه اول دوتا یکی میکنیم. این یک دفعه. دونه دوم روی دونه اول دو دفعه. دونه دوم روی دونه اول دوتا یکی میکنیم. 3 دفعه. دیگه تکرار هست دوستان. دونه دوم روی دونه اول دوتا یکی میکنیم. 4 دفعه. دونه دوم روی دونه اول 5 دفعه و بعد خب اینم 6 دفعه. 6 دفعه کم کردیم. حالا دوباره زیاد کردن. از یه دونه دو تا دونه از کلاف در اومده رو از توش در میاریم. یک دفعه. خب دوباره دو تا دیگه در میاریم. 2 دفعه. سه دفعه. 3 دفعه زیاد کردیم. خب 4 دفعه. خب 5 دفعه و این هم آخریش 6 دفعه. خب 6 دفعه. الانمون این نصفه که باید دقیقا مثل همین نصفه اول انجام بدیم دوستان. چه کار کردیم؟ دونه دوم رو روی دونه اول قرار میدیم و دوتا یکی میکنیم. یک، این قسمت 3 تا باید باشه. 2 و اینم آخریش.
فقط جهت دونه ها رو درست باید بذارید. 2 تا، اینم 3 دفعه. پس اینجا 2 تا یکی کردیم 3 دفعه و بعد اینجا از هر دونه 2 تا در آوردیم 6 دفعه و این قسمت هم نصفه هستش. دقیقا مثل همین. کل بافت ما دوستان همینه، از این رج تشکیل شده و حالا این رج بعد همه دونه ها رو ببینید، این آخرین دونه بود دیگه، اینم آخرین دونه که داره از کلافمون میادش، این نخیه که از کلاف داره میادش. خب باید این رج همه دونه ها رو خیلی ساده از داخل همینطوری بکشید بیرون. دیگه کم کردن و زیاد کردن نداریم. به همین شکل ساده این رو من روی میز قرار میدم. به ترتیب اینا رو میبافید. فقط حواستون باشه که دونه ای رو جا نذارید. ببینید آخرین دونه به این صورت بکشید بیرون. اینا در نمیره دوستان. بکشید بیرون. ببینید الان این دونه پیش خورده بود، باید به این شکل باشه. به همین صورت تا انتها این رج رو به این شکل باید ببافید. این رج رو من میبافم. رج بعد دوباره مثل همین رج اوله که براتون توضیح دادم. دوستان این رج رو به همین صورتی که توضیح دادم بافتم. این رج رو الان دیگه باید این 2 تا رج هی تکرار بشه. الان دوباره بخوایم این رج رو ببافیم، نگاه کنید مثل همین رج اول هستش. این دونه رو میذارم روی این دونه و با کلاف که دونه هایی که از کلاف اومده شروع میکنم به بافتن. یعنی همون کاری که تو رج مدل انجام دادم این قسمت انجام میدم و دیگه تکرار هستش دوستان. ببینید الان دوباره من 3 دفعه این کار رو انجام میدم. دونه دوم رو روی دونه اولی میذارم و این رو 2 تا یکی میکنم و بعد الان ببینید 3 تا 2 تا یکی کردم و بعد دوباره این قسمت باید دونه اضافه بکنم. از 2 تا دونه باید در بیارم از یک دونه. به این صورت 6 مرتبه باید این کار رو انجام بدم و بعد رج بعد دوباره تکرار همین رج دوم این هست. باید به صورت ساده ببافیم. ببینید دوستان اینجا مثل میله بافتنی نیستش که بخوایم مثلا این رو برگردونیم. همیشه این همین یه جهت هست و ما بافتمون رو ادامه میدیم. حالا باید بافت رو ادامه بدیم تا این کلافمون تموم بشه. البته برای من یک مقدار از کلاف اضافه میاد، مثلا اینقدر اضافه اومد که دیگه نتونستم باهاش ببافم. یعنی ببینید هر رج اینجا با رجی که سر انداختیم 7 تا رج میشه اولین تکه این قسمت، ولی از بقیهش به بعد ببینید من بافتم 6 رج هستش. 1 2 3 4 5 6. دوباره این رج 1 2 3 4 5. این دونه ها رو باید یک رج حساب بکنیم چون وقتی که بافته میشه قاطی این دونه ها میشه. پس 6 رج هست هر کدوم از تکه ها. فقط تکه اول چون که سر انداختیم 7 رج هستش. حالا این رو باید ببافیم تا کامل بشه و کلافمون که تموم شد 7 رج کامل شد، باید کلاف بعدی رو اضافه بکنیم که الان اضافه کردن رو من این قسمت براتون توضیح میدم. دوستان الان نگاه کنید من 3 تکه بافتم. 1 2 3 و الان 3 تکه که بافتم 1 2 3 4 5 6 رج هستش. میخوام نخ بعدی رو اضافه کنم. اضافه کردن به چه شکل هستش؟ ببینید اگر دونه شما مثلا اولین قسمت به این شکل بود، با قیچی این رو وسط نصف بکنید که یه تیکه اینطوری داشته باشید. ببینید این تکه رو با این تکه‌ای که اینجا هست به این شکل گره بزنید. گره بزنید که اینطوری به هم نزدیک بشه، یعنی فاصلش مثل همین فاصله این دونه ها باشه. نگاه کنید
فاصلش رو یک گره 2 تا گره بزنید که محکم بشه و بعد در انتها این قسمت رو قاطی از پشت با قلاب میاد قاطی این رج‌ها میکنید و مشخص نمیشه. الان ببینید نخم رو وصل کردم، 2 تا گره زدم، نخم رو وصل کردم و الان شروع میکنم به بافتن. ببینید آخرین رجی که بافتیم رج مدل هستش، اضافه کردم و کم کردم بوده، ولی الان وقتی که نخ رو اضافه میکنیم رجی هستش که باید فقط دونه ها رو از داخل همدیگه رد بکنیم و ببافیم. از همین دونه شروع میکنیم این کار رو انجام میدیم. ببینید به این صورت هستش. توی بافت پفی این دونه هایی که بافته نشده هم یک رج حساب میشه، حواستون باشه، چون وقتی بافته میشه این دونه ببینید قاطی این رج میشه. الان 1 2 3 4 5 6 رج شد. به همین ترتیب اون 2 رج رو میبافیم دوستان. الان این رجی هستش که رج مدل نیست، به صورت ساده دونه ها رو در میاریم و رج بعد رج مدل هست. همون کارهایی که تو رج اول و دوم براتون توضیح دادم تکرار میشه و به همین صورت هستش. کور کردن رو هم براتون توضیح میدم دوستان. خب فرض میکنیم که ما بافتمون به انتها رسیده. من 5 تا کلاف استفاده کردم، یعنی 5 تا تکه باید ببافید. الان 1 2 3 این 4می و یک دونه دیگه هم هست که اون رنگ روشن‌تر هستش و همه اینا رو که بافتید الان فرض کنید که انتهای کار هستش و میخواید کارتون رو کور بکنید. ببینید انتهایی که رسیدید نخ ما به این سمت میمونه، این نخ این سمت هستش و شما از این سمت باید کور بکنید. به همین صورت مثل سر انداختن ببینید این دونه ها رو از هم دیگه از داخل هم رد میکنید به این شکل و کور میشه. به همین صورت هستش و در پایان نخی که مونده رو از داخل این رد میکنید رو میکشید و ادامه نخ رو داخل از پشت داخل این میذارید و بافتتون به انتها میرسه. الان یه دونه رو من جا انداختم برای کور کردن دوستان. حالا اینکه براتون توضیح دادم به این صورت هستش که کور میکنید. حواستون باشه که دونه رو جا نندازید. به این صورت دونه ها رو کور میکنید و بافتتون به انتها میرسه دوستان بافت پتو به پایان رسید. امیدوارم که از بافت این پتو خوشتون اومده باشه. شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر خوشتون اومد کانال من را همراهی کنید با سابسکرایب کردن، لایک و کامنت. از همه شما دوستان تشکر میکنم. امیدوارم که سال خوبی داشته باشید دوستان و مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. شاد و سلامت باشید.